ناری بدش کجای ناری بارو نزدی پیت چون دستش شوخی چی پتی بیارم سه سه کن خوش کجای ناری تایی ناری تای نارو خوش جام شد این هم بتا اینو خوش که کشته بوزای بخیر بیشتر نکنه شو بسیم تا خوش که او بسیاری نیست بیشتر چهل شو بتا خوش که اون سکرین سه چای شو خیلی اینوشو پوزره اینوشو چیزه ناشون نیستش سنجه داشته بدیده کنه بدیده اما تبخشون قدیمه به تبی تا داشت به دایی خسته دار نه جسپتی tam استشتره ببره داشته همین نه طرف ona کنم پامو آدوید اینو هم ویروس چیپی از آخر نشسته تانی پی داشته میشه آه او سه الان تا گوش نبید تا برم هست یعنی فکتی تانی بری؟ نه خلاص بی قضا سلام بی قضا داد خرید Samedu inne bol push و روزی نگاه strax همه بجیبه
بهتر این دستوری باز. نه این پاپی نمیبینیم شو؟ هم مشکلی برم کل نرد اونه که دفتی فاده امی سراو جرکن آره من ساتی تو من خوبه سلام سلام فرقی نبود يا فهم razı boş. Aşağı bir. ها میشه Dizi bırakı. ها Dizi bırakı. Hadi. ها Farkı da alan şiru. ها Hayır. فوق كيلومتر Kaç mı? sakın çözülür. Yoksa ablan dedi aşkım. Rasmini ver. Sesi sokuluyor. Yasin. Maşallah ve zarroftar maşallah. امیرسان گلم بو امیرسان یا این بیا انبار دستی توی بیار تا سفتش نه باید ها باید yine buranın iyi olsun diyecek. ها بو ساکت نه انا خوبی ها خوبی ها بارسلا بنازمه هذا زور الشاي يو بدو تبراني ثيابك هذا نه شاي شاي بس خلي تقول كلامنا جوتي بلاني هذا واقع من دون والله اصلا niye bu bilen İyi beter. bak beni diyor. Emre saatleri? Boş بزنی؟ انا هو بقى معنی رسیاش
بو بیا تا برو تا برو نه دستی ده دستی ده چرا دست کن راستی یه چی خاطر نخطر بعد من تر بیره پوسه خوبه سامنه من بارون داره زایی دستان زایی رو نه که اشکال ادامه شد بیا اشکال دست بیایی باز بینی بشین امروزا خیلی راست استنی آوردش یه خبر خوبی بود چی؟ چی تو؟ خبر سنشان خیلی وای سالا خیلی داتری رو مکابون جو بخیر والا همین یه خبر که داتری اجازه خبر خوش که داتری کار خوب هم چی میشن ما بوره صبر پاپای ستیق یعنی دری یتی بو یه چی مگم پا کرمه پا کرمنی چی میشن ما بو میشل تکوه با کف البته دستانی تو موضوع نه خو اوست بردشونه دستان بی صبر الان مثلا الان یعنی زین تراودی خب کور جرافتنش بابا کور جرافتنش مخیابون جو دو تا شاوخی کنیش جرافتنه پاشو مثلا میشل ما بوره باید یه تنش مدل میسوسه تدلی میسوسه پانه کرتنه میشل ما بو میشل خاصی تشو کنی شل خواستم پیرم مانی خاصی همی دفعه خواستم ایاش کنیشو بجه داتری دستانی ما بردش آده خوام بگفته بس دورم خوام بسوزه بگفته بس لانی یاش ما زور باش خب برامون زندون هست برامون زندون هست تحمیلی بشی بچه هلا اسبه بگم میش الان قربونش برم چی گرفتش نه قربونی خد خوش نخواهی جاته چیته؟ چته؟ مریض چیته؟ صبر من داتری زندون بود تا آزاد ها اگیسته؟ صبر امام من میشه زم نشدی چه مثلا نه پخ خود بیشتر زحمت رو چشید تا خود زحمتش میشه اون دل لازمش بی قرض داشت بفروشیم تا تراغلی برای بوش زندون خشیلا بخواه بس زندون گرفتن گرفتنی اتنی رای دنبال شکایت چه ستا گرفتنی چرا مش خواست چرا مدونو تتنی دخت یه خورده تراغلی بخوشیم چه ذاتری نجاف گفتی چه گفتی گریواسیش آن شما والا دستمالی اگه دستمالی میری اربازو اتگیری نشوندی ذاتری کافونه چه آقا میشه زفتی که نیچه آمو درامش بخری الان رامم شد تا یتن چای راست کردن تا جویری پاچل تكون اعتراف حتی تکرچو منام چه میراست میشد و داتری با وعاد گوسن زاف نكريستي ميكالات سيسنش گوسن زاف تكن ها یا میشل ما یا برون برا يا ميشل نه ساكري الان تو ما يرشاسي الان شاد زرا ما يوري مخطو صبورا صبورا ما الانه میشه زب نیکنی چه آن رو بریش آقا یه دست باسی خود که ببرد امنی گو ایما کنیمه برمون يكون داستان بيري قانرا وي نيمه بفرمي جيسو تراغلي بوش زندون مني خب قرض داوت آن یه ماشیه و زیدر تو بگون ها ده هاتي داش وده قرض داش ميشل بوفر سی همین یه نو عشق هم بگم یعنی ست سی چی جوری
چی را ذکر زندون میگیریم ها پس راز میگیریم زندون؟ ها پانا بعد دل نیسوسه ما دل میسوسه بلش فعلا که یعنی الان این دلی میچی دیزنه نه ده تو تراغی خلا خواستی چیه برازند و خرابه از روز اول تا روز آن روز باشی گفتم تو برای بیومره خرد تو بچرتشونه والا گفتم بپوشتش خرد سه بشوچ ایما یه پرای زمینی سری پار تا هلا همه یک بجای خرد شویدی آقا ده ذات دیتی چه؟ زهر ما روماکو اینکه زبورا میشل ما برده زبورا بجری نه مجی نه بعد تخیل با خود الان بیشتر این بود تو زمان میشه چشیری ذاتایی چه دل اما زمان چشیم دو کران باش باش تیجی با کویرا دو تراغی برای شکاش کنه خشایلان دست بینه چی چرا شکاش یه تاس کم بیاره اعلام خلا باید مخوره اعلام میشتاش دل خون به خون رنس خوزه میگن ما خوش این شاقی کی رو عجب اما یه بکنه کار نداشت نه گو بس فقط میگن شاقی کی خود رو خود تجربه نه ذاتایی چه دل سیت نسودیت های زمان چشی سال 12 ما بنا ایجله ای دل سیت سه اما سی ایام اون زمان نششون دچه بیچه شما میست زمان خواب چشی سی زاتلی بیچه سی بیچه پس تراغی برای بوش زندو میشل ما برده خب من ذاتری من همی تید من همی برف بارون من نگم و مریضم من نوم همی ده تا آزماش دستش بی خب بری ساوا پا دتو تراغی واسین بیا دنبالش شکاش یار نارا رای زای تمن بازار تراغی دین اره جفتش خب سیکو بتاسی بگم من نگی مریضم بعد سیست نراجعش تا پس بیاسای سر اون زنده و هر تو تراغی بی ما پس سب چرد نه من بچه داشتم قبل رشی زنا ایگون تو برام کارش مکو کار خوب کن یکی بگی خراب بیا مرزه همون پدرت به مادرت نگه اون الان تراغلی هر داد من ریم نشستینه والا به این قرار آناده می یعنی یه رو رای رشی و چسر مینوم ای خواستون ایگون ای پیانس نه و روزان برد تراغی خب خلاص بیش ذاتی جیم بزندو شهای بجرد ذاتی کار خونش ذاتی همون روز اولی بار ولی ساقا ایمان به قرآن ذاتی همون چهار تا بزمشه و همون چهار تا ما چهار تا باز بیشتر داشتیم از سال چه مثلا اومی مری بگه هات غیری خب همون چهار تا بز بیدشته ایسه و ایت وری ایت بود چهار تا بزیم و اما هم بزایست یه تو باز بیده خب بریسا همین مشون یا چشی دتا پروش ره تا انو وزن میشه نپروره ده ذاتی کار اشتباهه تا تراغی بیوت دین برای شکاش کنی بوش زندو چند دفع اشتباه چرا سکورا یه خری و یه رای کتسه زنه من مشخوض همون خربوم یه دویه خری نه و یه رای بردم کتسه زی دخل کو اش نره خب ذاتلی و یه رای کتسه بشی زنه ایت سنه نه دوش مره چند دفع تو مثلا ذاتلی به کار دیگه هم یه چند دفع چند دفیشه اما هم هسته ای قرض دای ما گروه دای قرض و رنده به ذاتی جوابتن ها دستی چه انوی سخان بره به انجام بره اشتباه مزنگم همون زندو تا آزاد بدش تا من ایسوس چیز در وقتی رو کتوینی الان شاید ذره میوی میخمو بلیش کتوینی دبرا تانی خواهی قیات شیشه کنی هی بگو کرمه مکرمه پاتسه فکر بیره خنی و ایسا پا ای کار جند کورینه بچرد سری ایالش داستان بیانه داستان داستان چی؟ گوسن از ذاتی کنسی همی همی توش دوشی وش نگو دای مسیتی کار کنی دای سیتی ایسونی کنی دای من قرض دنیا نمکو یعنی را بیان دوا نیجنا داشت خب وقتی که گوشانی جره دم اصلا مجلسی دم مجلسی دم ران موسیش دم بالاش حد مزن یه تیم زنش بره و انو بارد من همی کال انجام بده اما مثلا عایشا هم میشه یا من هونه یه خورده باش بر رفتاری کنی این کال نیکنی سر هوچ برام غير عارفة بالاش بزنم قوم كرم من مسنا غير درس كده تا بود از نوع شتابی
یا سزابیا کار خوب این نشه بچه میده یه اشتباه که بات بیفتدینه برش کاشه کنی پانه کرتنه دلی نیش خصوصی اولاده یا دا چه بیا میشه نبوده را میشه یو. میشه سیستنه بی ما میشه لی خواستده شو کنی میشه لی این سیمی اقا روزا که ای دینی بره مثلا یه تک و خوش نراره که مثلا پاسگاه بجرش او میره که تک ایده و ای اقا یا ای کاله کنه اگه یه تک براشته همون دردا پاسگاه خوشی بسش مزنده تک به او طرفی سونه ای طرف انو بگه مثلا داری چی دستی خیلی نیست اون دستمی ذاته دی که مثلا قرار شکات او طرفه که او طرف هم انو یای مثلا حقی ذاته دی نجا ذاته دی یای حقی ما نجره دسته ده اهمیه همه چی نه انکه یو یک net دست سای پا یک داشت دست سای بسونه دست سای براشته یه چیزی چیده و یه صاب هر چیزی بی میشی سی بود خب اینجا نمی قویت لاش رسیره خب و تندی ایما و دل بزن تندی ایما گرده بار بود یه چی هم من یاشتی زخونه و بیری نه شاکی ایگوی یه نو یا ایگو چی منمی تو بی آه نم داشت به نظرم ها هیچی میتو جشت هرچیه دو زوجش همی چی به نظرم نم چه داشت اول بدش که دم منش مخواستی خیلی دت روز اول بیام مثل چی جلمه لیست ها لیست دیو خارس ها خارس وس ازو دیو ازو جنو ازو رته او دو زرد شوما براتای دویدو و سفراخ شو تای ایال ساعتی خواست تن بیایی تو 2 منیت تا تای ما اینه بخواست ها اصاب بزه ها یه دایره اصاب بزه بدش دنی خامنش بخوصی چشکه دومون نه در می یخطال چه برداشتمه سفراخ خونه ساعتی خواسته یه پار وقتی قرار از ساعتی نمونه مال دیسو یه خورده نه نه تخا اصلا خطا ناراحت نکن تو آدایی حقش بی بعد حقیقا مثلا دویشی دتی سوسیش ولی بعد ذاتری نبای کار لیکن اشتباهی کنیشه دادگی کرمه سفرای همیسه اشکان یه کاری نه یه کاریشی نه انجام بده خون که خمان نفیمشی کنم بلی که هم دونا که هم مثلا تل خوریش چشیدی شیر دیشه اما کسی که با حال دل دوی بوش و حال دل زینت و ایالش نوا خبره نه با دلش بسوسیش مرزا مرتبی اونمو به دورابی یاته خوب که هرچی چنین دشی جوشن نخه برف هم زیبی مستمیسه دوتامو شدیم شبغل اومه و چیرته اونه یه نفر همه چیرته بی خدا پر زینش بیامر زینش اومه یه اره نام ساله اره نه اصول سفورا گشیر بدوش بی اره داغو بی اره شیر داد و اره گوسه گبش بخیر دیمش ها تافوی ناز دیمش ها رای کمر دو نفر بامون اومه همی رو یه ماشی چم یه ماشی همه ره من مگم تکره بیا و بغل نزنی شجر که تا هم برم ره اون ماشی منش همه رای پیاده ای داره شدم به آدمی شورینی گاز دا و مزیسم ماشی اومد اما ماشی با ارومه که من دو ماشی دلوش ها یا دلوش تا یه آشنای اونش هم سمیر بالای من کار اداره بی من سپا بی خربونه دی خربونه دی بی؟ و من کرن نیمن ماشی آوردیم بودن ریم لردگون ریم تایی دانی دار خب همون روزا ببیرش نیایی چسیش مثلا تعریفش بری دانی دار یه کش
یه نسخه امیرسا یه نسخه شو یه 2 تا سیزن شو یه شربتی هم داشت اومه شو به او سپوراه میری بی اونشو یا بیاموزش شو میمونش هر چیزی نکر شو و تا نخوش بعد جیریبه و جیریبه و جیریبه و جیریبه از او صبح زیر ریم رادگو نیمشه ماشین رفتیم اونزه ریم اونزن تا یه دوندری برده ناشته جا میدید دست نام و کمش یتین کمش بولوی 5 تا 6 تا سیزن زیش ای بسیار سوال سیز گود برنگه گود دیگه خوب میشه برنگ از اون نیمشه ماشی میشه اونیم لاخیلا بی 2 تا دیم ها چه دام شیر دویش خواه خوب بیو از اون ماشی بی چرا ایمدونه؟ ها ها؟ ها نبی ماشی نبی ماشی بیا نبی نبی خب این ماشین زحمتی که نداری. الان کاسه چشیری سی ماشین یه نداری. زحمتی سنی نیست راستی چشیر ماشین نداری یه از نایلی اون یه نیمشه بغل تا چه دنارونیشه لبوده بگو بینیم و جدیه ده چه ده آب خوب زن مثلا لیسه ده جپو بی ایرا بال جله ایرا و کوی خوصی گوزندل بلی چی یا گرجی خردشو خب یا بلی و بینی و منه بی یه رو را بال جله نومه گوزندل نومه بونچه های میشدنی گرمای زور ساسم زی مدن و رای پیاره پیشونه برداشتم یا علی تامن و سر بدزی آبا خدا بدزی آه. فکر رداشت تو من همه سرداشت میره رم جلی قلوم جلیم قلوم هم میره از او ایره رول شوره از در را باشو هم بلچو چه و تنگ رن بالاستی کوی ریج یه علیه من بیان خیبر بیامرزش خیبر باقی شو که بای میشه جل تراغلیه شخل نه درد کارش همش بر روش حال دل نگیره ایستی چی ده الان زن بچه داره اونه شیرینی ایما هم تیشی یا میشه اون یردهای بو من ماشی زنه خواهی ما سرش کنیم چه تیگوی نه بگو ده میشه لبو تا تبرش کاشه کنی ها مدبت من ناراحتم شکایت میشل من نکنو خدا بس زنو ده بس تصدق من. انو ده یه پیرمرد یه مدن نگامی یه لابجی یه بیا نمیسی داشت خب الان ما سخوام برن تایی دای دور یه دالو خب، چی پیرمرد پیری یه دان چه برن؟ بزینه یه تو میشینه خورا. زرتی کنی چه اگر دیر از اون مریض و بیرین دور نسته بو یه شب پروشنی بیله دای دری تو نه ده اینش زاتلی بیا بوش اومر ماشی زب کنیم البته کسی گولی زی کسی که لوا حالا دوری دیدم. آشیرده آنچه شاید- ذاتلی نیتنی شاید اینم مار مثلا لیسه چه شده بود خب الان میخوام برن تایی دای دور به خدا چی پیلا برته اونو داشت بس برته دار اون دست هم پیل نار اونو داشت هم میگه پمیشه تیتنه برا تپش بو فروش برا تی دون دور تا پیزا چی خواه ای خانه تا بس دون داری تانی خانه جی ایرو یکی ایرو من پشتمه نه قارتن ها؟ قارت نه قارتن میشه سراغلی ها برمو قوطی چه موسا میگه لقم بر برده سیمی میشه شون امو این نرزی خراب بعد نیاری میشه اون آوریه و دورایه امو دوراش قوطی بگو چه بیارش. خرابی ما برده بیاش بنجو بیه ده زنگ های زیری خوب بیارش امید بای می چارتا امید باید تامیش میتار تامیشن زفتش کنه برسه بکشیمش نرده خدای بعد تاسه 4 مایده 5 مایده شما یه ماه زمستون الان بیشتر پیش یا 15 روز زمستون یه ماه 15 روز زمستون داریم 2 ماه مزان توسونی میره چه قربونی ها قربون خرای خوب ها ما میرو بعد بردش امو دورایه البته ها برو
بیار سواج از شرطو بی یز نبره برین دوبلی بیارم سفورا برین دوست نه ها ده تا بس زندون بخو کایم و تو نه ده تا تانی رون کی تنه بگوی تا کرم بس یه زندون ده تا تو من تیای هی شوی کنی هی کنم ما باید تا جمع مزندون یا تا بیا سایکو تا پیلی میشه نه آرچه خرجی تو نکنه والا باشه میگه بیا سایکو بگوی تا برا آزادش کنم یادش بکنم دستون یکی آزارشی کنی ساعت آمیش بیا و دست بردشون نه من ساعت آمیش نمیشه دست بردشون ولش کی چشم ساعت آمیش زعفتی ساروی خب ولش که الاموی کو ولش بازم بس دلش صافه اصلا نارات یه وقتی ره بینی انجا خشی کشی ولش بچهش دشی سوستر نیست بس سیسی تنه بس تنه دستی خیلی نه ولش بس تنه باز آرام پی بروتون بس تنه و هونه خوش به زنده خشی زنه زنه مشون صفرا دلش صافه مثلا الان بخاطر نچینه اون چشم خوب بخاطر سفورا نیست با پس توی جفتنش ها تو اومی بنا خیابون ها نه اونو چکنه حکمش داره بی کوله نگه نه اونو ببرتی دانجار بفرطای دای دار خواستم راتای دوی دور آدم قیدش ببرد دانجار ملوس دینش نتنش حکمش داره بی خوشید جوتر بودن جوتر بودن زن جمعه با جواد گرفت و با دست در نکنه باش بزن دو تا سزا بیا یه نونی یه دست کارای سیمان نوید حالا چی شاید چه صفرا مگو هچی گو تو نیست عشق صفرخ و ماشی گفته صفراق قرشی نداره. گم و بالای ها؟ دوات ها؟ دیمه سبوراک نداره ها بس دلش صافه نه اینه فکر نیکنج مثلا چه چرده و دل خشی اگر رشید بخیم وقتی ناراتی کن خشی کشی ها ایتش به همه زاترین هم علی خواست ها داده یک زاترین تا حالا از این بچه علمش بیشتر خواست ها بینو هچی مثلا هچی خمشی تیگون هیچ زاتری نیگو همش سچلا بود زاترین نیزه هرچی کاریش لا دو تا دست مانه تا یه خورده مثلا نرویه نه ایتش خوش نیکنه دیگه تو نه اینه دوستان برم تو چدوری با شادوی بالا خو همین رخ شل بی من ده گوتون نیره تا من همین سبا پس سوال آقا تربیه والا عبروی خود بری باش بگوی من صبح نشیله بابا سوال خبرم بابا بری تا شرط اینو کلان جیل خوش کو ماشی چهره ها بلا ایما خب پیش دیمه پیلی تراتیل دیمه تاملی انو بری من شادوریکو واسی داد بری بیای تا خار و بون تا بیای باید بریم ها ده ای بیننده خوش پیش ازه چه ها والا خرام برش بیای والا ممنون شد چه یکی تالای زرشه والا یکی تالای گنده دنش شهرداری حالا بیا چه پینه کنه پر کنه برای من میگه شیلی هم نیایه تا منیم عدد تا صافه سانه بارون بریم بی میگه چی خمو هنر مخطاها میری نه سوال تن یه امیلی میشه داشتی میشه لب فروشه چند راستش کنیم امیاتای میشد بی امیاتای وام بی وام اخت تزارات و بینه در وامدن بسته و بینه خدا چی مردم بیننده هم من او واو یکی که ما چمو چرین دی بازن که ما چمو چرین یک کاریو یا خدا من همیشه از همون اول تا حالا زندگیام میگم پای او دار خراشیم همش بود خدا همش خدا اول با کار خدای خدا همش خدا از دوری که خدا خوش سلاش ببینه یا خدا یا ای تو رو ورده و بویه یا همین خدا سلامتی بده این بیچاره سلامتی همه بده ای برو ورده زادگی خب نظر نناره که اصلا تو براره همون تا خدا حالا با خدا من قسمت میگه متونی براراسید اشغالات درستی بود
بخود راست کنیم انشالله راست يقوم تسكن درس تخوني أو بلي شو تسكن يربي با ها خونه مش غیر حضوری ها بیرونه توبي غیر حضوری ها بیرونه آه. والا من میگوشیه أي بقول ها امتحانه لن آه. سیم امتحانه لن میگوشی امتحانه أي لن. كان لازم بقوشي ها. بقوشي تمام سیم اعتراضات زیاد باشون میکنه هر لحظه ممکنه من همین دانشگاه اعتراض بزنه يوم اعتراض بام ازوزین برداشت نیگو هنوز اووردنش نه نصور الدودين آوردنش هنو؟ زيادة شده هنو وازه شدن؟ خب باید اعتراضات نیو بیرن وازه نکردن از زیادة شده همین این شکست دنیل میشه با تلویزیون خرابه بكل يبو چه؟ سلاش والا بالا خرابه بالا می آتر به نظام بالا به. خرابه ویو با ویو بكل ویو ويو نه نه ویو ویو؟ ها باب رسد تو انتنا در
موس نقشه اونه چشم ها بیا. ها خب خواستش یه چیز لیبی وای زده شج واسه غیر میتونه بویا بزنیم سقفه ها بازه این سقف دیوار من سقف دیوار بهتره تنو ها واسه نگاه یه زوری ما بدوزیش میگه تا تندی کار داد تا بدوزیش گفت تا تنگ کرد میگه من مرش تا یه چیچه سندونی نشده و خود نمی یه ریدش ریدخش همون ایجال حسه چشی سرشون چبوتر نانتنه چی چشیشون اون یه اینی چشی هیچی میرو ایده می برد شو تشی چشیشون خب چیه والای هیچ کنی برش بتیخ نیرن اسمش مدی اشکان میری بی اونو خرای نتای مدیر اشکان می بندون بکن با خدشش نبهتره ها یا تری سر میخواد بیا آره رای قلبونی راست کنسیش از گلدون گلشه تو جبو بو هیچی برا همو این مد همو مدی خیلی خیلی چشیشی را بالا کتر ما چشش تخنم می بچشی ایگو بیرون باشه خوش بزرگی نیست کنه شکن نیست بچه برش دوره میتونه پر خب بیشتر این کن دقت بزرگ پیدا قشنگه من یای مایسر آقادی نه خراد اون اشکانی سکوره هی خراب به ناصر شو بچر خراب چه تعداد نشنی برسانی خورده یه بس نشن میشه جور دومه جمعلی
Dolayısıyla Ceyta'yla Golduz'u neşirdi mi? شو يقول منطقة يقل قشنگ دارم برام گوش نبیده Lici diyor verdi karavani bakalım. Ne irişe lici orada ni? همین سرم ششمش Ha mesela ta her çeşit de xot. Daire xmadı. داری بچشی درد Ha daireyi biçer. Usu da seni bu var. سر نبیده Da seni. Ha. هر بچشم دش خوب ha. هم یا چی همین دوتا Ha bas. زیت میچشم زیتی میسم تا میسم وزاق Ha bas. من نمیسم کل نش میسم ایرو میسم Vızağa. Ne görebilirsin? Yiyebilirsin. عشان سر دوربینت گتیم از نرسی الان یه باز یه تیم بنویسی اوه والا سه. مثلا یه الان işte چه بزنی شیء با ایره بنویسی سر میسم یا جپو چه نویسی بنویس نگاه هفته دوازده نصیب سی سکینه دوباره با طوری بسم الله الرحمن الرحیم یعنی میخوام بروزون یتاقش کنشته که اون باز یتاقش بسم الله اومد مو گوگلی کردم Daar is goed door. Maar ik denk dat niet wel. اشکال نگی اونه افشی نخویه نیاز علی اشکان نرونه دیا اشک بسیش که بیا بگو بابا دیگه بیا برسد تو این راست کن دیگه اونه نیاز علی خوی نه افش دیگه الان سش که نیاز علی
سیب شام بردم شیرین شه وا این تر بویلا سه یه چند روی دستش بود تا قلیزتر قشنگتر بود پرتر بویه ها باسی نقشه دون کتا باسی ایشه قدم شه باسی سنو بچشیدید هیچ دیگه چشم بیدش کنید کاری نیست و صادر